دشمن تمام سرمایه گذاریش رو روی تحریف گذاشته. این تبیین در مقابل اون تحریفه. ساده‌ترین مثالش هم اینه، شما ببینید با تحریف 30,000 آدم مقابل امام حسین جمع کرد. حالا این امام حسینه که باید تبیین کنه، 70 نفر هم بیشتر نیستن. با تحریف امام حسین رو کافر کردن، خارج از دین کردن. با تحریف کاری کردن که جبهه دشمن فکر میکرد با کشتن ابا عبدالله ثواب میبره و هذا یوم تبرکت بهی بنو امیه. کاری کردن که صبح عاشورا عمر سعد بگه یا خیل الله ارکبی، لشکر خدا حسین رو بکشی. امام سجاد اشک میره، فرمود که 30,000 نفر پدرم رو محاصره کردن، کلون یتقرب الی الله بدمه، هر کسی سعی میکرد با کشتن پدر من به خدا نزدیک بشه. این تحریفه که حسین اونطور تن آورد. باید حرف زد، باید گفت. جهاد تبیین بیشترش باید چهره به چهره باشه. در جهاد تبیین آدم زود به نتیجه میرسه. رهبر انقلاب 4 تا ویژگی برای این جهاد، یعنی 4 تا رکن گذاشتن براش. اول فرمودن فریضه است. جهاد تبیین یک فریضه است. پس مستحب نیست بگیم هر کسی خواست انجام بده، اگه نداد اشکالی نداره. دوم فرمودن قطعیه، یک فریضه قطعیه، تردید نیست، شک نیست. سوم فرمودن فوریه، یک فریضه فوری است. خب حالا باشه، وقتی ما رو دعوت کردن یه جایی، ما منبرش آماده بود، مردم آماده بودن، دانشجویان بودن، همه جا مهیا، ما شروع میکنیم به جهاد تبیین. نه. چهارم عینیه، یعنی کفایی نیست که خب آقا ایشون رفت داره میگه دیگه ما برامون. نه، این جهاد تبیینه با این خصوصیات چهارگانه. خود ایشون هم که پیشگامن تو همه امور این تبیین رو داشتن، که مهمترینش این بیانیه گام دوم هست که نوشتند.